به نام خدا و با سلام و درود دیگر به بینندگان نازنینم در سرتاسر جهان. خب مدتی قول داده بودم که درباره این 5G یعنی نسل پنجم سیستم مخابرات برای تلفن‌های همراه و یا وای فای که در منزل‌ها هست صحبت کنم. خب الان موقعش هست. حالا پرسش اینه آیا 5G برای سلامت ما خطر داره یا برای چیز دیگه ای خطر داره؟ خب حرفای زیادی گفته میشه و اغلب شایعه هست در رابطه با اینکه این برای سلامت ما قرار خطر داشته باشه. من چند تا عکس رو به شما نشون میدم اینجا و این عکس ها از یه نظر جالب هستن که بگذارین برم سراغ اونها. و خب ببینین اینجا ما فرکانس های 5G رو داریم میبینیم، نسل پنجم. البته الان نسل ششم و هفتم هم در راهه. این نسل پنجم نسبت به اون چیزی که ما میگیم نسل چهارم یا LTE که در واقع میشه Long Term Evolution، یعنی یک برنامه ریزی که در دراز مدت این سیستم رو پیشرفتش بدن و به سرعت‌های به سرعت‌های بالاتری برسن. خب این LTE همون نسل چهارمه یا 4G، 5G که الان در لس آنجلس در اغلب محلات، در محل ما الان میبینم که تلفن من 5G رو نشون میده روی دیسپلیش. پس 5G اینجا هست و در واقع کمپانی هایی که سرویس های تلفن دارن به مردم میدن با سرعت هرچه بیشتر دارن این 5G رو میگذارن، یعنی در واقع ترانسیوراشو، یعنی ایستگاه های ریسیور و در واقع ترانسیور که میتونه هم دیتا دریافت کنه هم بفرسته، اینا رو دارن خیلی تند پیش میبرن. حالا فرقش با نسل‌های گذشته چیه؟ اینه که اینا چون سرعت خیلی بالاتری رو، صدها برابر سرعتی که الان در تلفن‌های همراه برای مثال برای دیدن یه ویدیو یا موزیک یا عکس یا هر چی که برای هم میفرستین، صدها برابر این سرعت رو ما میتونیم بگیریم. و موضوع اینه که این اپراتورها یا کسانی که در واقع سیستم‌های همراه رو دارن باید کلی از این بیس استیشن ها یا این تجهیزات حالا گیرنده فرستنده نصب بکنن و خیلی هم نزدیک به هم. الان سیستم‌هایی که ما قبلا نصب می‌کردیم که من خودم طراح این سیستما بودم، طراح سل سایت، فریکونسی پلنینگ و تجهیزات. خب شاید مثلا یه بیس استیشنی رو ما، یعنی اون سیستم ترانسیور رو شاید با فاصله 5 کیلومتر میذاشیم، شاید 10 کیلومتر، در برخی جاها 15 کیلومتر، بستگی داره که تو این GSMی که با سرعت معمولی بودش یا همین 4G و LTE و اینا. ولی الان وقتی که شما میرین سراغ این 5G یا نسل پنجم، اینا رو باید خیلی نزدیک به هم کار بگذارین که اون ظرفیت رو بده و سرعت رو بده. خب پس کار گذاشتن این سیستم بسیار هزینه بر هست برای این کمپانیایی که دارن در واقع این کار رو میکنن. برای همین هم هست که الان اینجا من مدتی میخوام برای مثال برم روی یه اینترنتی که سرعتش پایین تر باشه، میبینم که هیچ قیمت مناسبی اینا نمیدن، همون سر قیمتای خیلی بالا اینا موندن برای اینکه براشون هزینه بره. خب در صورت میخوام بگم که این اپراتورها تمامشون
برای خودشون شبکه‌های خودشون رو دارن و از این شبکه‌ها شما فرض کنین 20 تا اپراتور اینجا باشه، تو این فضا باشه، 20 تاشون 20 تا شبکه‌های مختلف دارن. حالا ممکنه برخیشون از شبکه‌های هم استفاده کنن، یعنی کلی میخوام بگم اسراف میکنن. برخیشون میتونستن با هم دیگه یکی بشن و یه شبکه بذارن. حالا این سل سایت ها رو یا این ترانسیور رو میتونستن نزدیکتر به هم بگذارن، ولی در هر صورت بگذاریم بپردازیم به این فرکانس ها، شاید شما بهتر بتونین ببینین که موضوع چی هست. خب بذارین من این رو یه کمی هم بزرگترش بکنم. خب ببینین اینجا فرکانس ها رو میبینین، این 5G تو چه فرکانسی کار میکنه. فرکانسش از 300 گیگاهرتز هست، از 30 گیگاهرتز تا 300 گیگاهرتز. این اون فرکانسی هست که این سیستم توش کار میکنه، در حالی که سیستم GSM، سیستمی که این تلفن‌های همراه ما اول که اومدن، خب فرکانسشون انقدر بالا نبود. اما هنوز چیزی که باید به یادمون باشه اینه که این سیستم 5G هنوز زیر 300 گیگاهرتزه، یعنی هنوز حتی وارد ناحیه مادون قرمز هم نشده. ببینین مادون قرمز از 300 گیگاهرتز شروع میشه تا 430 گیگاهرتز، بعد میرسیم به نور دیدنی، نوری که ما میبینیم. حالا هر نوری که هستش، حالا نور خورشید، نور دیگه هست، چیز دیگه هست، اون بهش میگن ویزیبل لایت، از 430 تا 750 هستش. تا 750 ببین از 430 تراهرتز یعنی 1000 برابر گیگاهرتز تا 750 تراهرتز. بعد وارد منطقه چی میگن ماورای بنفش میشیم و بعدش وارد منطقه ایکس ری میشیم که اینا دیگه مثلا 3000 تراهرتز، 3000 تراهرتز که فرکانس خیلی خیلی بالاییه. بعد میریم وارد گاما ریز میشیم. این گاما همون تشعشعاتی هستش که از امواج الکترومگنتیک در هسته اتم، اونجا یه فعل و انفعالات هسته‌ای ایجاد میشه و این پدید میاد. این دیگه خطرناکه در این منطقه یا در این فرکانس، دیگه خطرناک میشه. خب حالا چرا من میگم این فرکانس 30 گیگاهرتز تا 300 گیگاهرتز اصلا اینا انرژی لازم رو ندارن که بخوان سلولای ما رو یونیزه بکنن یا یه کارهای خرابکاری انجام بدن. بریم سراغ عکس بعدی. ببینین اینجا یه عکسی هست که دارم نشون میدم یونیزه کردن چجوری اتفاق میفته. یونیزه کردن یعنی تو چه سیستمایی هست. خب مدیکال ایکس یعنی اشعه ایکس که شما میرین عکس میگیرین با اشعه ایکس. خب این حتما باید این بره توی سلولا و یونیزه بکنه. برای همین هم هستش که نباید آدم زیاد بره عکس ایکس رای بگیره یا اشعه ایکس بگیره. دومی گاما ریز هست که نباید نزدیک یه چنین تشعشعات هسته‌ای و یا یه چنین تشعشعاتی باشیم. اینا یونیزه میکنن یعنی وارد میشن و یونیزه میکنن سلولای بدن و دیگه کاسمتیک ریدییشن، این دیگه میشه تابش و یا تشعشعات کیهانی یا کهکشانی که دیگه تو فضا هست و اینا میتونن خطرناک باشن. خب بذارین عکس بعدی هم بهتون نشون بدم. خب اینجا ببینین اون منطقه‌ای که یونیزه نمیکنه، یعنی به سلولای بدن کاری نداره، اصلا ورود نمیکنه که بخواد یونیزه بکنه، میبینین که این چیز هستش، فرکانس‌های FM و AM هست. یا تلویزیون که نگاه میکنین، فرکانس‌هایی که تلویزیون هم تو اون فرکانس کار میکنه. بعدش میرسیم به در واقع خود تلفن‌های همراه. اینا جزو اون چیزایی هستن که یونیزه نمیکنن، یونیزه نمیشن، یعنی سلولا رو یونیزه نمیکنن. و بعد میریم توی مایکروویو و ساتلایت. اینا رو دیدین که برای
کامیونیکیشن و برای مخابرات استفاده میکنن. بعدش هم اینجا نور خورشید رو میبینین. حالا جالب اینه که شما میبینین که نور خورشید که ویزیبل لایت هست، اونجا فرکانسش رو نشون دادم. نور خورشید وقتی که شما میرین تو آفتاب وای میستین، یک گرمایی احساس میکنین، وایستین تو آفتاب یا بخوابین تو آفتاب، بدنتون گرم میشه و واقعا ممکن احساس داغی هم بکنین، اما این چیزی نیستش که برای شما خطرناک باشه، مگر اینکه زیاد بخوابین تو آفتاب و حالا اون اشعه ماورای بنفش و اینا میگن سرطانزاست. خب در هر صورت تو آفتاب رفتن واجبه برای ما، برای ویتامین دی، ولی هر چیزی به اندازه خودش. و اینایی که میرن خیلی تو آفتاب میخوابن و خیلی تو آفتاب هستن ممکنه سرطان پوست بگیرن، یه چنین چیزی هست، ولی از یونیزه کردن و ورود به سلولای بدن نیستش، روی پوست اتفاق میفته. خب اینم از این. حالا ما میشنویم که چیزی که اینجا مهمه اینه که باید بدونیم نور خورشید که این همه انرژی داره و بدن ما رو گرم میکنه، این نمیتونه ورود بکنه توی بدن ما و چیزی رو یونیزه بکنه. حالا چه برسه به این فرکانسی که بهتون نشون دادم از 30 تا، ببینین اینجا از 30 تا 300 گیگاهرتز اصلا و ابدا عددی نیست و چیزی نیست. حالا یه سنجشی هست برای اینکه سلولای بدن بتونن یونیزه بشن. شما میدونین که سلولای در واقع ما دی ان ای ما مینیموم انرژی که برای یونیزه کردن دی ان ای باید ازش استفاده بشه، خب دی ان ای ما از اکسیژن و با هیدروژن و با نیتروژن، اینا چیزای اصلی هستن. در واقع یه سنجشی هست میگن باید 3.9 الکترون والت رد بشه، یعنی مینیموم، در واقع مینیموم انرژی که برای یونیزه کردن این سلولای ما لازم هست باید بالای 5 عدد 5 الکترون والت باشه. در صورتی که این امواجی که ما داریم حرفش رو میزنیم 5G، این 3.9 الکترون والت بیشتر نیست. پس میخوام بگم که این امواج 5G نه انرژی لازم رو دارن که بتونن به سلولای بدن ما آسیب برسونن یا اصلا ورود بکنن، نه اینکه توانایی یونیزه کردن رو دارن. پس اصلا جای نگرانی نیست در رابطه با اینکه این امواج برای ما، برای سلامت ما خطرناک باشن. یک کلیپی رو میخوام بهتون نشون بدم از حرفایی که گفته میشه، چیزایی که در واقع از یه مدل حرفای غیر علمی که زده میشه. خب ببینین که تو این کلیپ من فقط بهتون نشون میدم یه بخشیشو و ترجمه کوتاه که فقط بدونین که چی داره گفته میشه. گوش میکنیم با هم. After Indian telecom companies started 5G testing in India, reverse image search of the photo led us to a similar photo shared by social media users in 2016. These posts claim that thousands of birds died of sunstroke in Chennai. An April 2016 News Minute article tells us that the image is not related to Chennai. A Chennai wildlife rescuers official informed the media that the image is related to a 7-year-old incident in Bihar and that the birds in the image died after consuming seeds containing a high dosage of pesticide. The Department of Telecommunications خب ببینین چی داره میگه که اینجا یه عکسی رو نشون میده که پرنده ها ریختن و مردن. این عکس مال 7 سال پیشه و عکسی نیستش که خب تو این عکس ها میان میگن که اینا برای اینکه نزدیک این گیرنده فرستنده های 5G بودن اینا افتادن مردن، یا رو سیمایی بودن که نزدیک این فرستنده ها بوده این پرنده ها اینطوری افتادن مردن. این خانوم داره میگه که این مال 7 سال پیشه، این پرنده ها از
یه سمی که حالا اونجا بوده موجود بوده، حالا یا درخت‌ها رو سم زدن یا هر چی رو سم زدن، فضا رو سم زدن، اینا افتادن مردن. پس این چیزها رو باور نکنین، اینا دروغ محضه، چیزی که حالا سعی میکنن به خورد ما بدن. اینا رو میگن که ما یادمون بره از این که در واقع 5G چه کار میکنه. یک کلیپی رو داشتم نگاه میکردم از یک راننده کامیون کانادایی که اینا خیلی بدجوری با این جاستین ترودو بیشرف در افتادن. این مردک که مدیر دولت، رئیس دولت کاناداست و خیلی هم ضد ایرانی هست، ضد ایران و ایرانی هست. پولای ایران هم هرچی دزد بردن کانادا همه رو خوردن. حالا اگر که اینا آدم بودن در واقع باید این دزدا رو به ما برمیگردوندن، پولاشون هم ما باید میگرفتیم، ولی نه. در صورت این یه تعداد زیادی از راننده های کامیون اومدن تظاهرات کردن علیه این که اینا وقتی میخوان بیان آمریکا باید کارت واکسن نشون بدن. راننده کامیونه داشت میگفت من اومدم و واکسنم زده بود، کارت واکسنم تو تلفنش بوده، کارت واکسن دیجیتال. اومده بود نزدیک این در واقع مرز بشه، اون آقایی که تو مرز باشه بهش گفته برو. این گفته که خب کارت واکسن، گفته نه ما تلفنتو پیشا پیش اینجا داریم، اطلاعاتتو داریم. یعنی هنوز نرسیده اونجا، اینا اطلاعاتو از تو تلفن در آوردن. حالا چجوری در واقع شما وقتی که اطلاعات دیجیتال تو تلفنتون هست، حالا کارت واکسن هر چی دیگه، اینا میتونن بخونن. اصلا با تمام این نرم افزارهایی که الان تو تلفن‌های همراه ما هستن، اینا همشون یه گونه‌ای به هم وصلن، همشون با هم ارتباط دارن، کامیونیکیت میکنن و تمامشون هم یادتون باشه اکثریت اینا ابزار جاسوسی هم هستن و تمام اینها اطلاعات رو میفرستن به یک سنترال دیتابیس. حالا که الان کارت واکسن و این داستانا دارن زور میکنن مردم رو کارت واکسن داشته باشن، خب با این کارت واکسن خیلی چیزا هم میاد. پس اون چیزی که من میخوام بهتون بگم، 5G برای سلامت ما خطرناک نیست. حالا یه پرانتزم اینجا باز کنم. ببینین شما تصور کنین میخواین یه غذایی رو درست کنین. این غذا رو میتونین بذارین روی گاز با شعله خیلی خیلی کم یا توی مایکروویو، اصلا با حرارت خیلی کم یا پاور خیلی کم، انرژیشو روی کم بذارین. مثلا باید 1 ساعت بپزه، ولی اگر که اون رو بالا بذارین یا در واقع بگم که گازو یه خورده زیاد بکنین که این غذا درست بجوشه، چه بسا اگر که شعله‌اش پایین باشه شاید باید مثلا 1 ساعت طول بکشه بپزه، شعله‌شو بالا بذارین شاید نیم ساعت. یعنی من میخوام بگم که توصیه نمی کنم که تلفن همراهتون رو بذارین تو جیبتون، روی قلبتون، یا بذارین تو جیب شلوارتون و با خودتون همه جا ببرین. در هر صورت یک تشعشعاتی از تلفن همراه ما میگیریم، گرچه این تشعشعات خیلی ضعیف هستن، ولی توصیه من اینه که هرچی که میتونین تلفن همراهتون رو روی بدنتون نذارین، روی جای حساس نذارین رو گوشتون. میخواین تلفن رو پاسخ بدین از طریق، حالا من خودم همیشه گوشی دارم، با گوشی پاسخ میدم. میخوام بگم همینه داستان. شما ممکنه که 3 ساعت بایستین با تلفن حرف بزنین، تلفن رو بذارین رو گوشتون. خب این چیز خوبی نیست تا اینکه 10 دقیقه یه رو نیم ساعت حرف بزنین. حرف من اینه، برای این دارم میگم، برای چیزهایی که شاید ما ندونیم ولی با اطلاعاتی که الان داریم، با چیزهایی که الان به دست اومده، 5G برای سلامت ما، اون چیزهایی که اونا میگن خطرناک نیست. ولی چیزی که خطرناکه اینه که این سرعت‌های صدها برابر میده به اونهایی که قدرت دستشونه و به اونهایی که شبکه‌های اجتماعی دستشونه. اینو میگن حاکمیت مجازی
و هر اطلاعاتی رو که شما در تلفن همراهتون بگذارین، حالا کارت واکسن آغاز کاره، این میشه آغاز بردگی انسان‌ها. و وقتی که بیان یه چیزایی رو به شما زور بکنن، مجبورتون بکنن که اگر که این کارو نکنی یا اینو نداشته باشی یا اون اطلاعاتو نمیدونم در تلفنت نباشه، یعنی در واقع این هدف حاکمیت مجازیه و از طریق حاکمیت مجازی میتونن سلطه بر جهان رو تحمیل کنن. این برنامه است. اینه که ما باید بترسیم ازش، از دست دادن آزادی هامون و کارهایی که تا به حال میکردیم دیگه نمیتونیم بکنیم. زندگی شخصی دیگه نداریم، زندگی که برای خودمون باشه. همه چیز رو فضای مجازی دست هر کسی، هر کس و ناکسی هست و اون ناکسا شیاطین هستن. اینه که خطرناکه، اینه که باید ازش بترسی، نه اینکه برای سلامت شما یا سلولاتون رو یونیزه میکنه یا سرطان میاره. اصلا این داستان و این حرف ها نیستش عزیزان من. خب امیدوارم که کمی در واقع متقاعد شده باشین که هر حرفی رو که تو فضای مجازی میان میگن، حتی میان به صورت دانشمند، به صورت کسانی که تحقیق کردن، حتی کسانی که بسیار هم تحصیل کرده هستن. من دیدم کلیپاشون رو، ولی واقعا تعجب میکنم که به یه چیز به این کوچیکی نپرداختن. قدرت یونیزه کردن این امواج که اصلا تو اون فریکونسی رنج نیست، اصلا در اون فرکانس اصلا کار نمیکنه و یا انرژی که داره اصلا انرژی نداره به اون صورت. پس اینا مهمن، این فاکتورهایی که عنوان کردم. خب عضو کانالا بشین، لایک بکنین، نظرتون رو بنویسین و حتما سابسکرایب بکنین. مهمه. اگر که سابسکریپشنتون باطل شده اینو تمدیدش بکنین و این کارهایی است که در واقع باید بکنین که کانال من رشد کنه. لایک کردن و نظرتون رو نوشتن، اینا چیزایی هست که مهم هستن. پس اگر بخواید من رو ببینین اینجا، بیام بشینم براتون برنامه اجرا کنم، باید یه خوردم به حرف من گوش بکنین. دوستتون دارم. با عشق بر عاشقان ایران. خدا نگهدارتون.